بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله و على آله و اصحابه اجمعین و من تبعهم به احسان الی یوم الدین. دوستان عزیز، بینندگان گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه زیبای شگفتی های آفرینش. هدف ما از این برنامه دوستا است که در کائنات خداوند، در مخلوقات خداوند فکر کنیم، باندیشیم و به این نتیجه برسیم که عظمت و بزرگی خداوند بشناسیم و به اموز ذات اقدس الهی ایمان بیاوریم. این خلاصه از عرض این برنامه زیبایی است که خدمت شما را تقدیم میکنیم. دوستا، ما وقتی که در هر بعد از ابعاد این موضوع بحث میکنیم، بدون شک این ابعاد بیشتر مسائل علمی هست. مسائل علمی هست. وقتی که مسائل علمی رو میگم، به علما تعلق میگیرد، به علما، به دانشمندان، به محققین، کسایی که در این راستا چی میکنن؟ تحقیقات علمی دارن، کتاب ها نوشته کردن، تألیف دارن، تصنیف دارن، ترجمه دارن و این علما در همین مسائل چی کردن؟ این بحث ها را اونها انجام دادن. این چیزی موضوع بحث ما هست دوستا، موضوع برنامه ما هست. وقتی که انسان ها در ابعاد مختلف در رابطه با جهان بحث های رو اونها چی کردن؟ نگاشتن. همین بحث ها انسان به این نقطه می رساند که ما باید ایمان داشته باشیم، به این معتقد باشیم که خداوند متعال آفریدگار این جهان هست و خداوند متعال بزرگترین و کوچکترین مخلوق خداوند به همین شکل، به همین زیبایش آفریده است. اگر شما ببینید دوستا، به یک چی متوجه شد، کوچکترین مخلوقی که ما در روی زمین میبینیم بعضی انواع مرچه ها هست که او را مرچه های زرد میگوین یا مرچه های سرخ میگوین. یک نوع مرچه بسیار کوچک است، خیلی سریع حرکت میکند و اکثر در خانه ها بیشتر میباشند. اگر شما امروز تمام جهان با تمام تکنولوژی که هست برشان بگوین بیاین یک مرچه را بیافرین، پیدا بکنین، جور بکنین، زنده بکنین، انسان از آفرینش یا ساخت این زنده جان عاجز است. همین مرچه که حرکت میکند با بسیار سرعت، ببینید در رابطه با این مرچه که مطالعه بکنیم که خداوند متعال در جسم این مرچه چه نوع اعضای آفریده است که این مرچه را به حرکت آورده است. دوم، اعضای بدن این مرچه به چه شکل است؟ شعور را که خداوند متعال به این مرچه داده است، او به چه شکل است؟ در شکمش سیستم مثلا داخلیش به چه شکل است؟ به چه شکل غذا میخورد؟ این همش مسائل است که انشاءالله خدمت شما دوستا به شکل تفصیلی عرض میکنیم. ولی هدف ما چی است؟ هدف ما است که اگر تمام انسان ها، تمام مخلوقات جمع بکنین، یک جا بیارین، برشان بگین که بیاین یک مرچه را شما بسازین. امروز مثلا هر کشور برای خود چی دارد؟ مثلا یک نوع تولید دارد، میگوید که میدن چاینا، میدن ژاپن، میدن یو اس ای، میدن یو ای ای، میدن هندیا، پاکستان، روسیه، اروپا، جرمنی، فرانسه. میدن چی رو میگوید؟ ساخته میگوید. یعنی همین کشور این چیزها را تولید کرده است، این کشور این چیزها را ساخته است. پس بدون شک یعنی خصوصا مثلا امروز در عصر فیلی قرن 21 هست، ما در آغاز قرن 21 قرار داریم. کشور چین به بشریت چقدر خدمت کرده است؟ در بخش چی؟ در بخش صناعت و پیشرفت و ترقی. چین امروز
تمام جهان وسایل یا ساخت چین چی کرده است؟ یعنی او را یعنی در تمام جهان موجود است ساخت چین. هر چیزی که بگن اونها ساختن. این خدمت است قابل ستایش هست که یک انسان می آید برای انسان دیگری یک چیزی می سازد به خاطر سهولت انسان ها، سهولت بشر. این وسایل اونها چی کردن؟ درست کردن. مثلا ببین یکی از سهولت ها هواپیما هست یا طیاره هست. در قدیم زمان موجود نبود. در قدیم زمان این وسیله موجود نبود، ولی انسان ها به مرور زمان آهسته آهسته یک چیز را ساختن که او را به نام طیاره یا هواپیما چی کردن؟ نامیدن که انسان ها توسط همین هواپیما و طیاره در هوا سفر میکنن و خیلی سفرهای سریع در مدت بسیار کوتاه از یک کشور به کشور دیگر، از یک سرزمین به سرزمین دیگر اونها چی میکنن؟ سفر میکنن. این هواپیما رو کی ساخته؟ انسان ساخته. در روی زمین انسان چی میکند؟ مثلا یکی از وسایل ترانسپورتی ماشین است یا موتر است که اکثر در جاده ها یا سرک ها چی میکنه؟ انسان ها توسط از این وسیله سفر میکنن. این کی ساخته؟ انسان ساخته. یک چیز دیگه است که او را مترو میگوین یا ریل میگوین، او را هم انسان ها ساخته است که در خشکه سفر میکند. و اگر به بخش دومی که انسان ها دو رابطه هم ترقی کردن، سیستم ساخت وسایل ترانسپورتی بحری هست که در دریاها سفر میکنن. این کشتی های پهناور، این کشتی های غول‌پیکر که هزاران تن مال از یک جا به جای دیگر، از یک کشور به کشور دیگر نقل میدهد. این کی ساخته؟ انسان ساخته. این کی ساخته؟ انسان ساخته. و قرآن عظیمشان، خداوند متعال در قرآن عظیمشان در سوره الرحمن میفرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وله الجوار المنشآت فی البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان. وله الجوار المنشآت فی البحر، یعنی خداوند کشتی های را آفریده است. در چی؟ در دریاها. کالأعلام، همانند کوه ها بسیار بزرگ است. همانند کوه ها بزرگ است. این خداوند یعنی ذکر کرده لفظ اعلام. جوار المنشآت فی البحر کالأعلام. امروز انسان ها در این بخش چقدر ترقی کردن؟ در چی؟ در وسایل ترانسپورتی بحری که از یک کشور به کشور دیگر هزاران تن مال توسط همین کشتی ها حمل و نقل میکنن. این چیزی پیشرفت و ترقی انسان هاست دوستا. علم انسان هاست، علم بشریت هست که انسان به این مرحله رساند. شاید در قدیم زمان شما شنیده باشین که مثلا وسایل تماس خیلی ساده بود. وسایل تماس چی بود؟ وسایل تماس در قدیم زمان نامه ها می نویسیدن انسان ها. یک شخص به شخص دیگر نامه می نویسید. یک مثلا رئیس جمهور یک کشور به رئیس جمهور دیگر کشور نامه می نویسیدن. حتی پیامبر صلی الله علیه وسلم به نام رسائله للملوک والامراء نامه نویسیدن برای کی؟ برای پادشاهان و امیرها. رسول خدا صلی الله علیه وسلم نامه می نویست و اونها را به اسلام دعوت می نمود. و یا مثلا عموم انسان ها وقتی که احوالگیری می کردن در مسائل مختلف نامه می نویسیدن. این چی بود؟ این یک وسیله عام بود. یک وسیله عام بود در بین چی؟ در بین
انسان ها به خاطر احوالگیری، به خاطر پل ارتباط بین انسان ها یا بین کشورها، تمامش چی بود؟ تمامش نامه ها بود که می نویسیدن، که امروز اکثر این نامه ها در تاریخ هست، ذکر شده است که فلانی رئیس کشور به فلانی رئیس کشور دیگری چنین و چنان نامه ها را نوشت. این ارتباط آهسته آهسته کمی ترقی و پیشرفت کرد، آهسته آهسته کمی ترقی و پیشرفت کرد که مبدل به شد؟ به تلفن شد. تلفن ها، تلفن با سیم. تلفن با سیم چی میکردن؟ انسان ها در بینشان صحبت میکردن توسط تلفن. آهسته آهسته این تلفن های با سیم مبدل شد به سیستم های مخابراتی. سیستم مخابره یعنی همون دستگاه های است که غالبا در بخش نظامی یا عسکری یا در بخش های ارتش از او استفاده می شود و در قدیم زمان از او استفاده می کردن. یعنی در آغاز تقریبا قرن 20 یا در وسط قرن 20 انسان ها مخابره درست کردن که غالبا در سیستم های جنگی از او استفاده می کردن. مخابره چی بود؟ مخابره یعنی یک وسیله یا آله بیسیمی بود که یک شخص با شخص دیگر از طریق مخابره تماس می گرفتن. این آهسته آهسته تغییر کرد دوستا. در اواخر قرن 20 و در اوایل قرن 21 انسان ها با اوج تکنولوژی اونها دسترسی پیدا کردن. با اوج تکنولوژی دسترسی پیدا کردن. ما امروز در قرن 21 قرار داریم. سال 2019 هست و این سال به پایان میرسد. شما ببینید که در همین سال 2019 میلادی یا 1441 هجری قمری و یا 1398 هجری شمسی، این همون سال است که ما فعلا دو قرار داریم. در همین سال انسان ها در کجا قرار دارند؟ در بخش تکنولوژی به کدام مرحله رسیدن؟ امروز انسان ها در مرحله بسیار پیشرفته رسیدن. اگر شما ببینید امی موبایل که انسان ها ساختن یک وسیله ارتباط است. موبایل یک وسیله ارتباط است، بی سیم هست، ولی شما را از شرق جهان به غرب جهان، از شمال جهان به جنوب جهان در یک ثانیه وصل می کند. آزادانه شما صحبت کرده میتونید. بیاین که این وسیله را کمی به اساس عقل خود دو فکر بکنیم. این چی هست؟ امی دستگاه چی هست؟ چطور صحبت های ما را از آخرین گوشه جهان به ما میرساند؟ صدای ما را به اونها میرساند، صدای اونها را به ما میرساند. این علم هست که از عقل انسان سرچشمه گرفته است. علم است که در نتیجه کوشش های انسان ها به این مرحله رسیدن. علم است که خداوند متعال علم بر کی داده است؟ بر انسان داده است. و علم آدم الاسماء کلها. آغاز خلقت بشریت به اساس علم بود و این علم است که به مرور زمان ترقی می کند، پیشرفت می کند. انسان ها آهسته آهسته به چیزهای جدید دسترسی پیدا می کند. یعنی چیز؟ این همش در نتیجه تجربه بر انسان ها به دست می آید و این تجربه انسان ها را به مرحله بسیار پیشرفته علم و تکنولوژی می رسانند. حتی در بخش نه تنها تکنولوژی، در بخش طبابت انسان ها چقدر پیشرفت کردن. علم پزشکی، یعنی ببینید انسان ها بیمار میشوند. بیماری یک حالت طبیعی است در انسان ها. انسان ها بیمار میشوند. این خداوند متعال در وجود انسان ها آفریده است. بعضی اوقات انسان بیمار میشود یا در نتیجه سوء تغذیه، استفاده از غذاهای نادرست و یا در نتیجه تلوث
محیط زیست انسان بیمار می شود. این بیماری چی است؟ یک حالت غیر طبیعی است در وجود انسان، چرا که حالت طبیعی سالمیت انسان است که انسان باید سالم باشد، صحتمند باشد، ولی بیماری یک حالت غیر طبیعی است، آمد در وجود انسان یک نوع میکروب، یک نوع ویروس ایجاد شد. امروز شما ببینید دوستا که علم طب به کجا رسیده است، علاج انسان ها به کدام مرحله رسیده است. ما باید داریم تقریبا همین 30 سال قبل یا 40 سال قبل مردمایی که در روستاها زندگی میکردن، در مناطق دور افتاده از شهرها، وقتی که یک شخص بیمار میشد میرفتن از صحرا یا از کوه یک نوع بوته و داروها را میساختن، از او استفاده میکرد. مثلا یک شخص از شکمش درد میکرد، سرش درد میکرد یا دیگر بیماری ها برش پیدا شده بود، بسیار یک علاج بسیط اونها چی میکردن؟ از او استفاده میکردن. حتی فعلا هم در بعضی روستاها هست که انسان ها به داروهای طبی اونها دسترسی ندارن، یعنی مشکلات اقتصادی هست در کشورهای مختلفه، ولی عموم انسان ها امروز در رابطه به علاج بیماری هایشان به بسیار مراحل پیشرفته رسیدن. مثلا یکی از بیماری های بسیار کشنده و بیماری های خطرناک رو بیماری سرطان میگوین. امروز بیماری سرطانی که علاجش کشف شده است و علما داروهای ساختن که این بیماری را ریشه‌کن بکنه، علاجش امروز هر روز با مرور زمان اونها داروهای جدیدی میسازن. انسان ها داروهای جدیدی در رابطه با بیماری سرطان میسازن. این علاج، این داروها یا شفاخانه ها یا بیمارستان هایی که انسان ها ساختن در چی؟ در بخش صحت و بهداشتی. این در نتیجه علم هست، در نتیجه تکنولوژی هست، در نتیجه پیشرفت انسان ها و ترقی انسان ها هست. پس خداوند متعال انسان امی عقل داد، امی استعداد داد که باید به این شکل ترقی و پیشرفت بکنه تا سبب خدمت بشریت، خدمت انسان ها قرار بگیرد. این از دوستان عزیز مسائل که به موضوع ما ارتباط میگیرد، شگفتی های آفرینش خداوند و وجود مخلوقات خداوند در این جهان و پیشرفت و ترقی انسان ها و بشریت. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه وسلم.